یما یما قتلوک عطشانا، این خیمه به اون خیمه، این روزه به اون روزه، کار روز خون روز است منم گریه، کار روز خون روز است منم گریه. السلام علی شهید کربلا، مرمل به دماء قاری سرنیزه ها. السلام علی کشته غرق به خون، وقتی اومد ساربون شد مادرت روز خون. آه یما یما قتلوک عطشانا، آه یما یما قتلوک عطشانا.